در اعماق دریای مدیترانه در نزدیکی سواحل ایتالیا مجسمه‌ای از مسیح با دستانی باز ایستاده است. مجسمه‌ای که نه فقط یک اثر هنری بلکه یادبودی برای شجاعت، کاوش و فداکاری انسان‌هایی است که به دنیای ناشناخته زیر آب قدم گذاشتند. اما داستان این مجسمه 7 سال پیش از ساخته شدن آن آغاز شد، با زندگی و مرگ یک غواص جوان ایتالیایی به نام داریو گونزاتی. داریو گونزاتی یکی از پیشگامان غواصی مدرن در ایتالیا بود. او در زمانی زندگی می‌کرد که غواصی هنوز یک ماجراجویی خطرناک و ناشناخته به شمار می‌رفت. تجهیزات امروزی وجود نداشت، فناوری‌های ایمنی هنوز توسعه پیدا نکرده بودند و هر غواصی می‌توانست سفری به سوی ناشناخته‌ها باشد. گونزاتی همراه با گروهی از غواصان پیشرو در حال آزمایش تجهیزات جدید غواصی بود، تجهیزاتی که به انسان اجازه میداد بدون اتصال به سطح آب برای مدت بیشتری در زیر دریا حرکت کند. این تلاش‌ها نقش مهمی در شکل‌گیری غواصی مدرن داشت. اما در تاریخ 25 سپتامبر سال 1947 در آبهای خلیج سان فروتوزو در نزدیکی جنوا یک آزمایش به حادثه‌ای تلخ تبدیل شد. داریو گونزاتی در عمقی حدود 15 تا 17 متر زیر سطح آب هنگام آزمایش تجهیزات غواصی جان خود را از دست داد. جزئیات دقیق حادثه هرگز به طور کامل مشخص نشد، اما احتمال داده می شود که مشکلی در تجهیزات تنفسی یا شرایط دشوار غواصی باعث این فاجعه شده باشد. مرگ او تأثیر عمیقی بر جامعه کوچک غواصان ایتالیا گذاشت، بخصوص بر دوست و همکار نزدیکش دیویلیو مارچانته، یکی دیگر از پیشگامان بزرگ غواصی. مارچانته تصمیم گرفت یاد و خاطری گونزاتی و تمام غواصانی را که در دریا جان خود را از دست داده بودند با یک یادبود جاودانه زنده نگه دارد. 7 سال بعد در سال 1954 مجسمه‌ای برنزی از مسیح در همان آبها نصب شد. این مجسمه که امروز با نام مسیح در اعماق شناخته می شود، در عمق حدود 15 متری دریا قرار دارد و با دستانی باز رو به سطح آب ایستاده است، گویی در سکوت از همه کسانی که به دنیای زیر آب سفر می کنند محافظت می کند. امروز مسیح در اعماق یکی از مشهورترین مکانهای غواصی جهان است، اما پشت این اثر زیبا داستان مردی قرار دارد که با شجاعت خود مرزهای شناخت انسان از اقیانوس را جابجا کرد. داریو گونزاتی شاید چنانچه سایر ویدیوهای ما را نیز می‌خواهید ببینید این کانال را سابسکرایب کنید. متشکرم. شاید مانند بسیاری از شخصیت‌های تاریخی نامی جهانی نداشته باشد، اما یاد او در همان جایی زنده است که آخرین سفرش را آغاز کرد، در قلب دریای مدیترانه زیر آبهای آرام سان فرتوزو. برای ساخت این مجسمه 2.5 متری داوطلبان اقدام به جمع‌آوری مدال‌های افتخار، قطعات کشتی‌های جنگی، زیردریایی‌های قدیمی و حتی ناقوس‌های کلیسا کردند. همه آنها ذوب شدند تا پیکره‌ای از جنس تاریخ و فداکاری ساخته شود. داریو گونزاتی مردی بود که زندگی شخصیش در حالی از ابهام باقی مانده، اما در میان جامعه غواصان زمان خود فردی شناخته شده و ارزشمند بود. امروز نام او نه به خاطر ثروت یا شهرت بلکه به خاطر شجاعتش در تاریخ غواصی زنده مانده است. آیا مسیح در اعماق فقط یک یادبود برای یک غواص از دست رفته بود، یا شاید نشانی از احساس گناه مردانی بود که دوست خود را در دل دریا از دست داده بودند؟ ما پاسخ قطعی را نمی‌دانیم، اما می‌دانیم که این مجسمه از دل یک فقدان بزرگ متولد شد.